عقرب زلف کجت با قمر قرینه، تا قمر در عقرب کار ما چنینه. امروز ساکنان اورانوس با یک جبهه هوای خوب غافلگیر شدند. مناطقی از سیاره اورانوس با بالا رفتن دما از منفی 200 تا منفی 150 درجه را تجربه کردند که باعث گرمایش. آقا جون، من واقعا به شما افتخار میکنم. اینجا اصلا کسی اخبار نگاه نمیکنه. یعنی این علاقه شما به رصد کردن اتفاقات پیرامون اطراف ما خیلی قابل ستایشه. کتاب خونید جدیدا؟ یه صفحه. اخبار نگاه نمیکردم بابا. مثلا یارو رو نگاه میکردم. مامانه چی فکر کرده به این جواب بله داده؟ مامانه من اول بله میگه بعد فکر میکنه. بابا جون، میزنی این کانال 6532 الان مساقه استعدادیابیه رو داره؟ نه، معلومه که نمیزنم. نمیبینی دارم اخبار میبینم؟ دارم رصد میکنم اخبار پیرامونمونو. آخه آقا جون، الان که ساعت منه که کانال رو انتخاب کنم. میدونم، ولی من پیرامونم رو چیکار کنم؟ ها؟ عوضش منم دو هفته میذارم رخت چرکای منو بشوری. دانشمندان زمین اعلام. خیلی خوب بابا، یه هفته. نه دیگه، حرف زدی دیگه. آقا چون خودت گفتی دو هفته دیگه. نه یه هفته. نه گفتی دو هفته دیگه، همون دو هفته. چون تو یه اون دو هفته. بودو تو اتاقه. بودو. عجب مرد ساده ای آقا جون، قبول کرد دو هفته رو. بودو. فردا آخرین مهلت ثبت نام برای نمایندگی در شورای شهر کرج است. کلیه واجدین شرایط با در دست داشتن مدارک. مگه شما هم ثبت نام شورای شهر رو اینا دارین؟ آخه من قدیم معتمد محل بودم. خیلی به من پیشنهاد میشد که آقا تو شورا شرکت کنه اینا، حوصله این دنگ و فنگاشو نداشتم. بابا کسافت کاری. نه نگین آقا جون. آدم اگه بتونه برای آسایش همسیاره‌ایش کاری انجام بده، نباید دست رو دست بذاره. بابا این حرفا چیه؟ لونا جان، کلا خودتون رو بچسبین. همسیاره ای چه کوفتیه؟ نگید آقا، آلا بخواد سر ما رو گرم کنه. بسیار مسئله مهمه، بسیار مبحث مهمیه. من بعید میدونم این عزیزانی که کاندیدا شدن هیچ کدومشون حتی کوچکترین فکری در مورد مزایای این کار کرده باشن. همش فقط به خاطر خدماتی که به مردم بخواد. بله، مگه
کاندید میشن مزایا داره، مثلا یه حقوق، یه بشقاب صفره، یه کمک هزینه مسکن دیگه، چند تیکه مثلا مریخ تو بهترین جای بارسون میدن، یه چند تا وام بلاعوض، یه چیزی. پس چرا ما در مقابل مسئولیت اجتماعی خودمون سکوت کردیم؟ من نمیفهمم شما چطور شده؟ من کجا باید برم کاندید شم؟ کجا رو باید انگوش بزنم؟ انگشت تو اون پرجوهر باد آقا جون، شما چقدر مسئولیت شما برای تو مهمه. من نمیدونستم، ولی متاسفانه نمیشه، شما نمیتونی کاندیدا بشی چون مریخوند نیستین، به صورت قانونی نمیتونی ثبت کنی. خب غیر قانونی میکنم من، اصلا خوراکم کار غیر قانونیه، من به خاطر انجام مسئولیت اجتماعی هر کاری باشه میکنم. آقا جون واقعا این حس مسئولیت پذیری شما ستودنیه، اما این دفعه استیاس میگه شما نمیتونین کاندیدا بشی. خب یکی دیگه از ما باید کاندید بشه، یکی که مثل من دغدغه مردم رو داشته باشه، مسئولیت پذیر باشه، مقتدر باشه، مدبر باشه. واقعا ممنونم آقا جون بابت توصیف زیباتون، ولی جواب من منفی هستش، به خاطر اینکه گوش بابا گوش، یعنی از شرایط کاندیدا شدن فقط اعتماد به نفسشو داری؟ با تمام احترامی که برای آقا جون قائلم، مرد رو چی به کاندیدا شدن؟ بفهم همینی میخواستی؟ خیر لونا جان، تو چرا خودت کاندید نمیشی؟ از نمایندگی خوشت نمیاد؟ من از امروز نماینده شما هستم و به شما قول میدم که نماینده شایسته‌ای باشم. ما اگه نخواهیم تو نمایندمون باشی، کیو باید ببینیم؟ دندونا. اصلاً علاقه به حاشیه ندارم، من دنبال یک زندگی آروم و بدون ماجرا هستم آقا جون. خدا رو شکر. یعنی واقعاً آرزود یه همچین زندگی بوده؟ آقا جون میدونی من تازه تو کارم جا افتادم، یه پسر خنگ دارم، یه شوهر بیمسئولیت سر به هوا دارم، نمیکشم، نمیتونم. ببین لونا جان، یه ضرور مسئله قدیمی مریخی هست که میگه پشت سر هر زن موفقی یک مرد بیمسئولیت سر به هوا نشسته. نظر به خاطر چیزهای پست و فرومایه پیشرفت زندگی تو از دست بدی. لونا یعنی تو تا آخر عمرت میخوای تو اون مسکن پیزوری بشینی خونه بفروشی؟ نمیدونم. باشه، یعنی آخرش هم همه کاسه کوزه ها تو این خونه بعد سرم هم بشکنه. من دیگه اون احترام سابق اینجا ندارم آقا جون، دیگه انگار کسی من اصلا توی خونه نمیبینه، حتی گاهی فکر میکنم هیچ کس صدای من رو توی خونه نمیشنوه. چی؟ چیزی گفتی؟ از درست چی شده؟ ای بابا مامان، میگم اگه بهت بگم من میخوام برای شورای شهر کاندیدا بشم چی میگی؟ میگم ممنونم که به من اطلاع داری، وقتی آرایشگاه دارم بای. وایس خوب یه دقیقه، برای چیز به این مهمی برای دخترت وقت بذار. این چه حرفیه میزنی لونا؟ معلومه که میخوام برات وقت بذارم، فقط سعی کن از وقتی که مادرت بهت میده به درستی استفاده کنی، 2 دقیقه وقت داری برو. به نظرت من به درد کار نمایندگی شورای شهر نیوکرج میخورم؟ چرا که نه؟ پس تو میگی من از پس این کار برمیام؟ برای اینکه ببینی من به تو اطمینان دارم، امشب مهمونی مومینا قپیشو میام، میگم دخترم نماینده شهرشون شده، چطوره؟ نه ماما، من هنوز برای ثبت نام تصمیم گیری نکردم، نمیخوام سر زبونا بیفتم. اون دیگه مشکل خودته، من قپیشو تو سرم ساختم. بای. قضیه نمایندگی و کاندیدا شه، بگو دیگه چه نمیگی، چه نمیگی، بگو دیگه. از چه حوصله من سر میبری تو؟ هیچی هیچی، داشتم فکر میکردم که بخوام کاندیدا بشم برای نمایندگی شورای شهر که آره انتخابات و اینا. آره همون خاله، مثلا هیجانش پرسنل و سرات یکم زیاد نیست، بخاطر اینکه تو الان دیگه باید به فکر بازنشستگی آبرومند در خود باشی. من هنوز 70 سالم نشده، ولی اصلا ملاک شایستگی و توانایی ما رو جان. اگه اینجوریه که خب من میتونم نماینده بشم دیگه، چون من شایستگیشو دارم دیگه. واقعا خیلی گرفتم. من میخوام کاندید بشم. تو؟ آره
ببین من هم پول دارم، هم معتبرم، هم دیسیپلین دارم، هم کارمند دارم، هم همه چی تمومم. بعدش هم چیکار می‌کنین؟ بعدش هم چیکار می‌کنین؟ بعد همتون میایین به من رأی میدین. من همین دوره برای خودم من رأی بدم، من دیگه کارم تمام، دیگه من نماینده شم. تو هم بعد به من رأی بدی، تو به من رأی میدی. از خودت هم رفتی، تو بعد به من رأی بدی، من دیگه نماینده میشم تمام. رأی دادنش که رأی میدین ما رو جون، ولی فکر کنم نه پس سوء سابقه داشته باشی عزیزم. آخ آره بچت تا سوء سابقه یه نداری؟ نه چه سوسولن ابدا اومد چیه چه شغلیه یه مش بی سوء سابقه باید بشینن دوره هم چی میگن؟ همین بیدار دلی شما پیرزن ها میخوره چیه اصلا؟ از زندگیشون لذت نبرد از جبری نفهمیدن. لونا جان ازت ممنونم که حاضر شدی بیای ثبت نام کنی. میدونی که خاندان ما به مسئولیت پذیری معروف بوده دیگه، فقط موقع حقوق و مزایا اجازه بده که من حرف بزنم. باشه دستت درد. آقا جون استرس گرفتم، استرس گرفتم، من نمیتونم بگیرم. ای بابا به خودت مسلط باش لونا. چرا خودتو باختی؟ به اسی و گاندی فکر کن. به چی شو بکنم؟ به این فکر کن که یه شوهر بی‌مسئولیت احمق داری، یه پسر خنگ ابله داری. وقتی از پس کارای اونا بر اومدی دیگه این کارا که پیش با افتاده است به راحتی از پسش برمیای. ها آخه دیدی؟ بله مرسی آج. چی میگی بابا؟ چی داری میگی؟ اون از دهنت بردار بفهمیم چی میگی. بردار این شد. حالا بگو اینم چی میگفتی؟ این بشقاب قرازه‌ای که پشتش نوشته همه از من میترسن، من از راننده مرد، مال شماست؟ بله 20 نخ جریمه برای پارک کردن روی خطکشی فضانورد پیاده ارسال شد. این لولا خانومی که الان داری باش حرف میزنی دیگه اون لولا خانوم دیروز نیستا. برشی نیست؟ ایشون کاندید نمایندگی شورای شهر نیوکرج شدن، یعنی ما در حال حاضر در حین انجام وظیفه هستیم. پس اون جریمه رو باطل کن، خودتم برو چارچشمی، حواست به بشقاب پرنده ما باشه، چون یه بشقاب پرنده معمولی نیست، دولتیه. بودو ببینم. معذرت میخوام. اگه این موقع شورای شهر کار داشتی به خودم زنگ بزن. الان کاربارت خوبه، راضی هستی، حقوق مزایات خوبه، همکارات راضی هن، نهار بهتون میدن. شما الگو هستید، بیشتر باید حواستون باشه. جریمتون شد 30 مخ به خاطر پارک کردن روی خطکشی فضانورد پیاده و سوء استفاده از قدرت. ارسال شد. باشه یادم میمونه، شورا میبینم. یادت بمونه ما پلیسیم. ما هم شوراییم. آقا جون میخواین اول فرم ثبت نامو پر کنیم بعد قول تحصیلاتو به دیگران بدین؟ اگه فرمو پر کرده بودم که میزنم تو گوشش. بابا چی باید شن و منزلت ما حفظ بشه؟ بودی بریم تا شلوغ نشد بهمون نمیرسه. بودی رای ما لونا. من فهم کنم فقط تحصیلات مهم، اینجا رزومه کاری میخوام. هرچی خوبه توش بنویس، مهم نی. چی یعنی چی؟ لونا آقا بس ثابت کنم اون کار انجام دادم. لونا جان بذار یه شگرد انتخاباتی زمینی دیگه هم بهت یاد بدم. ببین لازم نیستش که تو ثابت کنی که اون کار رو انجام دادی. کافیه که اونا نتونن ثابت کنن که تو اون کار رو انجام ندادی. پس هرچی خوبه بنویس، بنویس پرش کن. چی جالب آقا جون. لونا رأی ما لونا. آقا جون لونا جان پر کردی میشه لطفاً بدی منم پر کنم؟ افا پروانه جون شما اومدین شرکت کنین؟ بله من برنامه‌م اینه که میخوام حامی حقوق مهاجرین باشم. قوانین مهاجرت رو برای مهاجرین ساده کنم. و حقوق مردا. موفق بشی عزیزم. موفق بشی. فقط میدونی که اینجا انتخابات شورای شهر نیوکرجه، برای این کارهای بزرگ بزرگ باید بریم مجلس، مگه نه آقا جون؟ البته نه لونا جان. نه؟ مهم اینه که راه پیدا کنی تو، حالا توی مجلس باشه یا توی شورا باشه یا توی فدراسیون واترپولو باشه. وقتی که راه پیدا کنی تو دیگه همه چی حله اون تو. اصلا تو زمینم هم همینه، وقتی میری تو انقدر بهت خوش میگذره اصلا دلت نمیخواد بیای بیرون. اون تو. ولی اینجا اصلا اینطوری نیست، اینجا هر کاری که مربوط به خودشه رو انجام میدی. نه عزیزم شما از بیرون داری نگاه میکنی اینجوریه، زمین و مریخ هم نداره. ایشالا وقتی رفتی تو بعد میفهمی اون تو چقدر خوبه. البته مهم اینه که نیت خدمت باشه. باریکشالا ایوالا این دوستتون خیلی کار درستنن لولا جان. شما حتما یه شب شام تشریف بیارین خونه لونا، من
یه شام زمینی واسهتون درست کنم، لب و لوچتونو بخورین. اصلا شام نمیخورم من. نهار تشریف برین، اصلا صبحونه تشریف برین، قبل شام تشریف ببرین. یه فرم ثبت نام میخواستم، این مدارکم و فرم تقاضانامه. بله، آقایون هم مطابق قانون میتونن کاندیدا بشن. دمت گرم داداش. ولی باید شعورشو داشته باشین که خیلی شانس برنده شدن نداریم. دبا چی کار داری میکنی؟ اومدم از حق قانونیم استفاده کنم و کاندیدا بشم. گستاخ، روزی که بهشون حق رأی دادیم باید حدس میزدیم که قراره یه روزی ازش استفاده کنن. اینا رو ول کنی، دو روز دیگه حق طلاقشون هم میخوان بگیرن. حالا ببینین کی گفتم. در ماکروفر بازه، حیای قزمیت کجا رفته؟ اوف بر تو، شرم بر تو. باریکشالله، باریکشالله، زبون مسئله به جایی بود. آفرین. بذارین خیالتون رو راحت کنم، من با برنامه و آگاهی اومدم و هرگز انصراف نمیدم. داداش یا ما عملی کردیم، حالا بس یه مدت هم اینا عملی کنن. برو میش خون حالش ببر. چیکار داری؟ هرگز هرگز. همین نگاه های متحجران است که حقوق ما مردا رو سرکوب کرده، باعث این شده که ما نتونیم پیشرفت بکنیم. من اومدم تا با این بانوان رقابت بکنم، برنده بشم و در تاریخ جاودانه بشم. بله آخه چون چرا وقتی کسی رو کار نداری علیکی صداش میکنه؟ ببخشید خانم، اشتباه شد، یکی دیگر رو میخواستم صدا کنم. بفرمایید. بابا من چه میدونم، یادم رفته بود، فکر کردم فامیلی زو فقط اینه. نه آقا جون، یه پسوند کاربردیه، مثل همون زاده و پوره که شما داشتین توی زمین. یاد بشه اینو نوشتنش هم من یاد بگیر، خیلی کاربردیه. تیبا تو که کار بیرون از خونه میخواستی، خب بونگا هست که من میخوام نماینده بشم برم تو خونه. چی کار میکنی کاراشو؟ من کارهای خونه داریم هم در کنارش انجام میدم. تو بیخود میکنی سطح رقابت ها رو میاری پایین. میری بیرون یا خودم میام بیرونت کنم؟ بانوهای محترم اجازه بدین، اجازه بدین جناب سرهنگ دارن صحبت. مردا از نظر قانونی میتونن توی انتخابات شرکت کنن، حتی به غلط. پس آروم باشید لطفا، شلوغ نکنید. شما هم بیا فوت کن تو این. این چیه؟ باید تست بدی. من تو این فوت نمی کنم. من بیام فوت کنم سرهنگ؟ شما میخوای کاندیدا بشی؟ نه واسه خاطر دل شما گفتم. لازم نکرد دلت نشکنه. این خودش یه تبعیضه. چرا بانوان تو این فوت نمی کنم ولی من به عنوان یک مرد باید فوت کنم؟ بفرما، وقتی بهشون رو میدی همین میشه. چقدر خوب گفتی شما، باریکلا. شما اگه میخوای کاندیدا بشی باید تست بدی، در غیر این صورت خوش اومدی. هری داداش دوتا فوت بکن دیگه، چاخ شد منم صدا کن. خیلی خوب، خیلی خوب، من فوت میکنم ولی به این امید که این آخرین فوت یک مرد روی مریخ باشه. باری کلا خوب چاخش کن. میبینی آقا جون، میبینی چقدر مردا بلند پروازن؟ باز خوب اون اسی نشسته خونه، به مرد بودنش هم راضی. اسی آدمه. سوز این زندگی شد، من ذوب کردم خودم تو این زندگی. افی ناپی، کی فکرشو میکرد اسکندر شاگرد اول مدرسه، عضو انجمن نخبگان جوان، سرنوشتش این باشه که بشینه تو خونه دردانه ابلهشو بزرگ کنه و با جد منجمد همسرش فقط کل کل کنه. ناشکری نکن، بعضی همین جد منجمد همسرشون هم نداره. تقریبا ما همیشه روی تک تک آرزوهامون همواره سرپوش گذاشت. من خودم فکر میکردم کم کم دیگه من یه منشی مطب عالی میشم. کجا بردی منو؟ من دیدمت پشت میز منشی داری نمره میدی بین مریض، همه یه موهای تنم سیخ شد. وای فکرشو بکن، یعنی دکتر وقت سرخاروندن نداشته باشه من و تو یه مریضی لاعلاج بگیریم بریم اونجا خارج از نوبت ما رو بفرسته تو سرطان متاستاز کرده لاعلاج. ایشالله. تو چه حفی؟ تو چی دوست داشتی بشی و نشدی؟ من راضیم، من به هر چیزی که میخواستم تو زندگیم رسیدم تقریبا. بچه راستشو بخوایم، من میخواستم هر چیزی بشم به جز این چیزی که الان هستم. من میخواستم مدل بشم. من رو صحنه تصور کنین، خرامان خرامان دارم میرم، حالا این لوندی های زمینی هم بهش اضافه کن. خرامان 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 خرامان
بعد چی گفتن؟ گفتن تو زیادی دیلاغ نمیشه. ای بی شرف های نجات برست. بعد من میخواستم پلیس بشم، تفنگ داشته بشم، همه رو بکشم. گفتن چی؟ گفتن تو جذبت زیاده، مجرمه غالب توی میکنن نمیشه. اینو راست گفتن، تو یه جذبه یه قریبی داری. آره بابا، ولی خاک تو سر من، خاک تو سر من. دستمو ادامه داده بودم، الان یکی بزرگترین محققین و دانشمندان این کره قرمز بودم. وقتی فکر میکنم الان میتونستم چه جایگاه رفیعی در علم داشته باشم، تمام موهای تن من. ما آقا این چرا جدید سیخ نمیشه؟ اعصاب منو داغون کرده. یه نگاه بنداز عمر اعصابه. ببین این حالا اثرت سن و سالم هست. از ما اغماز میکنیم، ما سیخ حساب میکنیم، تو بقیه اونو بگو ولی گیر نره. آخ همیشه فکر میکردم من اون کسی هستم که دنیا رو عوض میکنه، ولی تا چشم باز کردم فکر میکنید داشتم چی رو عوض میکردم؟ اسی بچه رو عوض کردی؟ بانو دارم عوض میکنم، دارم عوض میکنم. این بچه چرا اینجوری بو میده؟ مگه این پلوتونیوم خورده؟ بابا بوش داره تو کلا فضایی هم میاد تو. 67 هم 67 دونم اسی هم 67 یه دستی برسو این بچه رو عوض کنیم. صد دفعه گفتم موقع عوض کردن این بچه منو صدا نکن، چندشم میشه. یعنی چی چندشم میشه؟ تو خونه مردم رباتاشون میان بچه‌هاشون عوض میکنن دیگه، بیا عوض کن دیگه. ما از اون مدلاش نیستیم. روز اول اگه اون بروشور منو درست مطالعه کرده بودی میفهمیدی که بچه تو قرارمون نبود، اونم این بچه. این اصلا گوارشش طبیعی نیست. بابا این بچه چیش طبیعیه؟ بعد این هم مدت من شیشه شیر رو میگیرم سمت دهنش، گوشش رو میاره سمت من. همچین پدیده ای بین موجودات تکسلولی هم نادره. خونه تهویه رو بزن. خونه خونه نیست. کجاست؟ هر وقت خونه عوضش میکنی میذاری میره بیرون. چیکار داری میکنی با اعصابت مرد؟ وقتش دیگه کم به خودت برسی. درستو نمیخوای ادامه بدی؟ درس چیه بابا؟ دیگه من 130 سالمه، کی درس میخونه تو این سن؟ من الان دوست دارم برم سر یه کاری، میخوام آدم مفیدی باشم. من تو لونا موافق نیست. موافق نباشه نمیتونه جلو تو بگیره ها. آفرین. تمومه دوره زن سالاری دیگه آقایون، تموم شده. آفرین چقدر عالی گفتی. آفره. اگر تو این کهکشان فقط یه نفر بتونه با این مرد سالاری پنجه تو پنجه بندازه، مرد زمینیه. بده من این پنجه تو، بدین پنجه هاتونو به من. وقتی شما مثل کو پشت من وایستادین هیچکی نمیتونه جلوی منو بگیره. ره کی میتونه این حلقه اتحادو پاره کنه؟ لیشکی. کی؟ لیشکی. کنند بگو لیشکی. بچه ها شما چرا دارین همدیگر نشون میدین؟ چرا؟ شما چقدر از حرفای ما رو شنیدین؟ هیچی؟ خب من داشتم به بچه ها میگفتم که به نظر شما لونا تاج سر کیه؟ اونا هم منو نشون دادن. تاج سر تو؟ منه. اون وقت تو چرا داری این دوتا رو نشون میدی؟ نه من چرا نشون نمیدادم شما رو؟ دست من دست. این چون گفتش که ایشالا نصیب شما هم بشه یک همچین موقعیته. بله بله فه فرازندی خجسته. کاش شما دوتا هم ازدواج میکردیم. ایشالا بله. من برای انتخابات شورای محل احتیاج به رأی همسرای شما هم داشتم. آها رأی میخواد. معذرت میخوام بانو، درست متوجه شدم شما برای شورای شهر ثبت نام کردین؟ ببین اسی من فکرامو کردم، من تو این سالا برای رفاه تو و گاندی از همه علایقم چشم بستم. آره الان دارم فهم میکنم بهتره به فکر جاه طلبی خودم باشم دیگه، وقتشه. ای وای چقدر ما دلمون به هم نزدیکه. اتفاقا پیش پاتون داشتم به این دو دوست عزیز میگفتم بانو، که این بانو لونا دیگه واقعا گندشو در آورده، انقدر پاسوز من و اون دردانه ابلهمون شده. نسوزم خفش از این وقت خیلی هیجان دارم. قرار با 6 تا بانوی دیگه رقابت سطح بالا داشته باشم. ببخشید تون انتخابات کاندیدای مرد ندارین؟ چرا؟ یکی از همکارام تپا اومد اونجا ولی رد صلاحیت شد، تستش منفی شد. آه خب خدا رو شکر. خدا رو شکر. مرد نیست. مرد کار یعنی شورا مرد نیست.
چه بهره کاری نیست. داشتم فکر می‌کردم به مناسبت کاندیدا شدنم امشب یه مهمونی خیلی بزرگ بگیریم. همه دوستای صمیمیمون رو بعد دعوت کنیم. بانو ویروس و آقا رو بگیم، بانو و دکتر چومبه، بانو امی، بانو میشا، بانو ملک فیشتیل، خواهر میتونی خانواده نیو سنگ سفیدی رو بگیم و فیفی اینا رو دعوت کنیم. آره دیگه همین. ببخشید بانو، کسی دیگه‌ای رو از قلم ننداختیم؟ آه میتونی به فیفینا بگی که اون بزمچه‌شون رو بیارن تفلی خونه تنها میمونه. آقایون بزمچه فیفی رو دعوت کرد، ما رو دعوت نکرد. نه ببینیم بچه ها ناراحت نشین، ما چون این مهمونی احتمالا از این مهمونی کسل کننده هست، بانو خواسته حوصله‌تون سر نره و اینا دعوت کرد. بانو حتما دو نفر از قلم انداختین اومدین دعوتشون کنین. دیجی نیو فسفوری و دستیارش، بگو موزیکای شاد بذارن. آقایون عزیزم باشه بابا چون باشه، اینقدر ناراحت نشین. شما جفتتون گوش کنین ببینین چی میگم. به ضمانت من دعوتین به این مهمونی. فقط اگه لونا پرسید چرا اومدین بگین ما داشتیم از راه رو رد میشدیم دیدیم اینجا مهمونی سرمون این گاو انداختیم. نگید یه وقت من گفتم بیایید. به ضمانت من شما برین، من کار دارم دیرتر میام. کار داری؟ تو چی کار داری که به من نگفتی؟ کار خصوصیه، تا شما بزمچه فیفی رو سرگرم کنی من رسیدم. به ثبت نامند این عده ها چیه؟ چرا گذاشتی تو پلاستیک مشکی؟ من نمیخوام سر زبون ها بیوفتم، حسود از یادم تو شهر. بفرمایی تو این شیلنگ فوت کنید. تست چیه؟ کافئین؟ تستوسترون. مردی که تستوسترونشون بالا باشه مستعد رفتارهای خشونت طلبانه و تصمیم گیری بر اساس فرمایشات هورموناشونن و صلاحیت عضویت تو شورای شهر رو ندارن. آفرین به این درایت و دوراندیشی، دهنی نیست، من یه مقدار حساسم. خیر. سرشلنگی نداریم؟ خیر. کم تستوسترون، سرچو. سر بلندتون میکنم. ببخش من نشستم. خواهش می‌کنم راحت باش. تو که زنگ گرفتی؟ بله یک هفته است. معرفی میکنم همسرم بانو آمیبه. بله اول شما خیلی تبریک میگم بانو. مرسی، فقط ببخشید من امروز خیلی بهم تبریک گفتن، دیگه نمیتونم تبریک شما رو بپذیرم. شما تشریف ببرید فردا مراجعه کنید. همسرم کارمند صدور مدارک دانشگاه آزاد نیوکرجه. مسئله اونه. خب حل شد. خیلی زندگی خوبی دارم. بله. فقط یه مشکلی داریم، هر موقع باش کار دارم باید برم فردا بیام. ای بابا یه مشکل هایی رو وقت نهارش هم خیلی حساسه. زندگی به حال سر مشکلات هم داره. بله این مشکلات ریز چیزی نیست. برای شما چیزی نیست. خواهش میکنم. دوستان، عزیزان و همشهری های گرامی، ما امروز اینجا جمع شدیم تا کاندیدا شدن شاه بانوی نیوکرج، بانو لونا رو در انتخابات شورای شهر نیوکرج جشن بگیریم به افتخار بانوی اول امروز. لونا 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 کافیه. گاندی، گاندی جان. دردانه مامان بیا اینجا بهت قضا میدم. بیا اینجا. خیلی خوش
خوش اومدید. خیلی ممنونم که تشریف آوردید. من بالاخره در مقابل اصرارهای فراوان همشهریام نتونستم دوام پیدا کنم و وارد میدان شدم. تنها چیزی که برای من اهمیت داده ساختن شهریه که در تمام کهکشان نمونه باشه. وگرنه حق مسکن و بشقاب صفر و حقوق 6000 مخ در ماه که اصلا... لانا جان! لانا جان! من تعطوشو درآوردم. با پشپیشیاش 7500 وایمیسته. واقعا؟ البته که خب این اهمیت این واقعا؟ اگه حق مأموریت خارج کهکشان هم بهش بخوره که 9-10 تا وسط وایمیسته. عزیزه چقدر ذوق دارم به خاطر مسئولیت اجتماعی که میخوام بپذیرم. بانو میفرمودم که تنها چیزی که برای من اهمیت داره پیشرفت نیوکرجه. پیشرفت نیوکرجه. بله. و الان جا داره که از تنها مردی که منو در این راه حمایت کرد پشتم ایستاد که من به آرزوها و امیدهام برسم و اگر حمایت اون نبود من شجاعت شرکت در این کارزار رو نداشتم. معرفی میکنم آقا جون. همه مرخابی سی بفته خار آقا جون. حفیه من حرف زیادی ندارم، فقط خوشحالم که راهی رو که 300 سال پیش خودم با مردمداری تلاش و ایمان شروع کردم امروز توسط نواده من ادامه پیدا خواهد کرد. به افتخار آقا جون. افتخار خودت. حفیه بانو با اجازه اینم میتون بالا جان پایین. به خبری که امینک به دست من رسید الان به من گفتن که صلاحیت من برای شرکت در انتخابات تایید شد و من از این به بعد نماینده مردان در انتخابات خواهم بود. آفرین، چه شوخی خوبی کردی. اولین بار تو اینقدر جدی گرفتم، ولی امشب شب بانوی اول این شهر. بیا برو. نه من شوخی نکردم، من واقعا ثبت نام کردم و حتی اگر رأی نیارم تابوی شرکت نکردن مردان در انتخابات رو شکستم. خب مگه ما مردان نیستیم؟ با تمام احترامی که برای همه رقبای خودم دارم اما واقعا فکر کردی که برنده میشی دیلاق؟ من فقط خواهان مشارکت بیشتر مردا در فعالیت‌های اجتماعی هستم. من میگم مردا به جای خونه داری میتونن در اجتماع حاضر باشن، میتونن مستقل باشن. من رأی مردا رو پشت سرم دارم. من خواهان یک انتخابات سالم تو همه با احترام هستم. آروم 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 بزنش به مری. سلامت. شما یا سالم نمیدونین چیه یا تو هم با احترام نمیدونین چیه. یا همین الان منو بیار میگردونین تو جلوی همه مهمونا از من عذرخواهی میکنین یا چی؟ یا با همه تون قهر میشم. حالا نمیخواد من انقدر زود دور بندازی. قهر میشم. دست و پاشو نمیبندیم به چهار تا از چهار جهت بکشن چهار پارشه. کنتس بیخیال بابا، الان هزار سال کسی با کسی این کارو نکرده. تو دوران ما این خبرا نبود. ما مرد سرکشی میکرد پاش رو اگیلیمش درست هم گرد میرسیمش به چهار تا از چهار طرف چهار پارش میکردیم. ولی تو دوره ما متاسفانه نمیشه دیگه. اسب نجادش منقرض شد. اسب هم منقرض شد. بعد مردا همچنان دارن به بقا ادامه میدن. کی منقرض میشید؟ من اون روزو میبینم. یعنی بابا کنتس یه بلا نسبتی چیزی ما هم اینجا باید شدیم. بریم تو بریم یه پاکی تو نمیخوای هیچی بگی؟ آه چرا؟
رفتی خونه ظرفا رو کثیف نکن، منم برمیگردم یه شام میخوام، فقط پیشنشو سری میام، میخوام بشینی جلو خونه خودمون. بانو کافیه دیگه، بدیم به من اینا رو، بدیم به من. چرا آخه اینقدر حرص میکنید، زیاده روی میکنین؟ بابا هر رقابتی نیاز به یه بازنده داره دیگه، عفی هم الان حکم این بازنده رو داره تو این رقابت. حقش بود تو هم اون رفیقت پرت میکردم بیرون. من این نونیه که تو دامن ما گذاشتی. اصلا میگم این مردکر میبینم من یادت چی میفتم، یاد نون باگت میفتم. آقا جون من اصلا رفاقتی با این عفی ندارم. من چه رفاقتی با این عفی دارم؟ یه مختصر آشنایی باش نون باگت داشتم، اونم من دیگه کتم تمام شد. بله ولی از لحاظ آماری یارو غلط نمیگفت، اگه مردم گوله این نوماگیتا رو بخورن شانس برنده شدنش بالاست. از لحاظ آماری غلط کرده، اصلا مردم چرا باید گوله این نوماگیتا دراز رو بخورن؟ اون مردم رو که میشنه بس اون مردم رو میشنسه که لونه کافی یکی یکم بهشون جواب بده، مثلا بگه من از کار کردنتون حمایت میکنم، سری میرن سمتون. همین سه سال پیش دنیا قرچک یه مرده همجوری نیومده. البته بماند که بعدش یه خبرهای ناجوری ازش در اومد. بله، خروس در اومد از آب. البته که کسی با این حرفا به کسی رأی نمیده. واقعا؟ ولی باید احتیاط کرد. در ضمن لونا جان منم طرفدار کار کردن مردا هستن و ازشون حمایت میکنن. آره؟ لونا؟ معلومه؟ معلومه که حمایت میکنم. تازه شعار منم اینه، مرد تو خونه نامهربونه، آفت جونه، با دیگرونه قدرم ندونه. اینا که عالیان، ولی داشتم فکر می‌کردم یه چیزی بگم که تاثیرگذارتر باشه. خب پس به افتخار بانوی اول این شهر، بانو لونا. لونا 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 لونا. من اگه یه روزی این سیاره رو ترک کردم و برگشتم زمین، دلیلش فقط و فقط نبودن هویجه. آخه مگه میشه آدم توی سیاره هویج پیدا نکنه؟ آقا جون من از صبح دارم از ترس رقبام سکته میکنم. اما شما به تنها چیزی که دارین فکر میکنین نداشتن هویجه. ترس از چی لونا جان؟ ما نباید بترسیم که، رقبا باید بترسن، ما که نقطه ضعفی نداریم. آخه اگه من نتونم شایستگیمو ثابت کنم هیچ شانسی ندارم. اشتباه تو همینجاست دیگه لونا جان. بذار یه شگرد انتخاباتی زمینی بهت یاد بدم. تو نباید ثابت کنی که شایسته ای، بلکه باید ثابت کنی که رقبات ناشایستن. چه جالب، ناشایستن. خب اگه ناشایسته نباشن چی؟ هستن. ببین پیدا کردن ناشایستگی اونا رو بسپار به من، من خوراکمه. صبح دلانگیز مریخیتون بخیر. آقا جون لونا ایسی جای کمود اشتباهی رفتید جبه مداد رنگی. نکنه یه سخنرانی بین اتحادیه کهکشانی داری که اینقدر رسمی لباس پوشیدی؟ خیر بانو، چند تا مصاحبه دارم امروز، گفتم در برخورد اول اثرگذار باشم. مصاحبه چی اومد؟ مصاحبه کاری دیگه بانو. من در مورد شما اشتباه قضاوت کردم. من فکر می‌کنم شما با کار کردن ما مردات سخت مخالفین، ولی وقتی دیروز پشت تریبون با قدرت تمام قد از کار کردن ما مردات دفاع کردین، گفتم خب از خانواده خودمون چرا شروع نکنیم، از خودم شروع میکنم. لباس رسم پوشیدم که برم دنبال یه کار خوب. عالی، من واقعا برات خوشحالم که داری دنبال کار می‌گردی. واقعا اگه کاری چیزی خواستی رو من حساب کنم. من ممنونم به خاطر این حمایت تمام قد شما. فقط یه سوال، تو کم و کسری چیزی داشتی که میخوای کار کنی؟ خیر، من فقط میخواستم تمام قد دستم توی جیب خودم باشه دیگه. من خیلی خوشحالم که میخوای استقلال مالی داشته. ممنون. فقط فکر کن که ببین به مردم چی بگیم، چون مثلا میگم ببین چی شده که شوهر رفته سر کار و اینا. مردم جواب مردم، من خودم تمام قد میدم. عالی. جواب گاندی چی؟ جواب گاندی هم تمام. جواب گاندی چی؟ هیچی دیگه. جواب گاندی. خب آخه از اول قرارمون که تو گاندی رو بزرگ کنی، الانم که گاندی تو حساس‌ترین شرایط کنونیه، بعد اینکه تو میخوای بری سر کار و میخوای این طفل معصوم رو رها کنی توی این همه گرگ‌های اجتماعی، اینجوری انصافه بانو دیگه. گاندی 50 سالشه، بچه که نیست. گاندی الان یکی از جوان‌ترین، بالغ‌ترین و عاقل‌ترین آدمایی که من تو اطرافم دارم. خیلی بهتر شده. گاندی؟ آره بابا بهتر شده. روز به روز داره بهتر. اصلا خودش می‌پرسیم. اگه خودش موافقت کرد من میرم. گاندی! دردانه بابا! دردانش بیا. گاندی! آره! آخ جون.
گاندی پسرم اذیت نیستی؟ نه فقط یکم خوابم میاد ولی ممنونم که پرسیدی. گاندی این گلدون تو دستت اذیت نیستی؟ نه دیشب فقط میخواستم بذارم زیر سرم یکم اذیت میکرد. دیشب و توضیحی راجب گلدون میتونی به ما بدی؟ من هنسفیریم افتاد توی گلدون بعد دستمو کردم در بیارم متاسفانه گیر کرد. متاسفم بابا. بله و از دیشب دستت همون توه دیگه؟ بله بابا. بله بابا جان گاندی من دستتو اینجوری کن در بیار گلدون در بیار. خب این الان چه کمکی به این میکنه؟ احمق اون که بیرونه اون چه کمکی میتونه به این بکنه؟ اونو نباید اینجوری، اینو باید اینجوری کنه، اینو بکشی بیرون. خب بابا اینو که نمیبینمشون توه، از کجا بفهمم چه شکلیه؟ من کلی هم صبح سشوار گرفتم که گرم شه شور کنه در بیاد ولی نه در نمیشه. سشوار باید چربش کنی. آه عجب فکری، چطور به فکر خودم نرسیده بود. من برم سشوار چرب کنم ببینم چی میشه. اسی نمیخواستی از گاندی یه چیزی سوال کنی؟ اسی عبورس آقا جون لونا جان شاید گاندی خواست تا 700 سال دیگه این رویه نفهمیدنشو ادامه بده. من چه خاکی باید تو سرم بریزم؟ دیگه مشکل توه اسی. یعنی چی مشکل؟ خواهش میکنم تو این روزای شلوغ وقت منو نگیر. من باید ستاد انتخاباتی تشکیل بدم، سخنرانی آماده کنم، پول برای تبلیغات آماده کنم و هزار تا چیز دیگه. تو هم میشینی تمام قد بچه‌تو بزرگ میکنی. آقا جون جن همه بیشرفیش رفته به خودم. خون خونو میکشه نه؟ آره مثل تو گاندی. بیا کاو بخور.